سلام به مکانیک شو، خوش اومدید. قبل از اینکه بریم در واقع قسمت دوم طراحی چنین آچار رو داشته باشیم و در این قسمت در واقع میخوایم این قطعه رو براتون ایجاد کنیم. حتما ما رو سابسکرایب کنید، حتما دکمه زنگوله رو بزنید تا ویدیوهایی که براتون آپلود میکنیم براتون بیاد و بتونید بهترین استفاده رو از ویدیوها ببرید. خیلی خوب، پرحرفی نکنم. حاجی ما انزلالی چی باشه؟ خیلی خوب، حالا میخوایم در واقع طراحی قطعه دوم رو هم دیگه انجام بدیم. در ابتدا کنترل این رو میزنم و وارد قسمت پارت میشم و اوکی میکنم. نمای فرانت رو خواهم گرفت، اسکیچ روش و البته اینجا اول باید به اینو به میلیمتر تبدیل کنم. وارد فرانتمون میشم، اسکیچ روش فعال میکنم، میام در واقع لاین رو برای خودم خواهم گرفت. حالا میام در واقع در اینجا به این صورت، اینجا و در واقع اینجا سلکت میکنم. حالا بهش اندازه میدم که این رو در واقع برای خودم میدم 6. این رو برای خودم میدیم 30 و در واقع این رو هم 5 خواهیم داد. اوکی میکنیم و در واقع فاصله این تا این رو برای خودمون این 2 اوکیش میکنیم. یه چنین چیزی رو در واقع ایجاد کردیم. میایم حالا در واقع از اکسترود استفاده میکنم. اکسترود در واقع 6 رو بهش میدم، اوکی میکنم و این رو هم برای خودمون میدیم 1. اوکی رو میزیم. البته میگه باید اینو میدم در واقع برای خودم 1/2 اوکی رو میزنم و اوکی میکنیم. یه چنین چیزی در واقع به ما خواهد داد. حالا اینم بذارید اینو کنم، یه چنین چیزی برای ما ایجاد خواهد شد. خیلی خوب، حالا در واقع باید فیلت رو برای خودم میگیرم و در واقع این صفحه با این و خیلی خوب این رو در واقع خواهم زد و این رو در واقع این رو و اینو برای خودم انتخاب میکنم و اوکی رو خواهم زد. چنین چیزی برای ما ایجاد خواهد شد. حالا در واقع باید برای خودمون خیلی خوب، حالا در واقع وارد قسمت هول ویزاردمون میشیم. این رو خواهیم زد و وارد قسمت همین ایزو هول رو میزنم و این رو 2 برای خودم انتخاب میکنم و پوزیشنش رو هم در واقع باید اینجا برای خودمون انتخاب کنیم. بیام مثلا اینجا رو بزنم، باید در واقع وسطش رو بزنیم. حالا این وسطش انتخاب شده یا نه. بیام اینجا یه بار دیگه استفاده کنم، این رو بزنم و بگیرم پوزیشنش رو بیام و در وسط برای خودم قرار بدم. اینجا وسطش هست و در واقع این رو بیام سلکت کنم و یه چنین چیزی در واقع در اینجا برای خودم ایجاد خواهم کرد. پس این در واقع اون قطعه‌ای هستش که در واقع در این جلسه می‌خواستیم براتون ایجاد کنیم.
خیلی خب ممنون که تا اینجا بودید و اگر مشکلی در قالب ویدیو براتون پیش اومد حتما برای ما کامنت بذارید، حتما بهتون جواب خواهم داد. و اینکه فعلا خدا نگهدار، دار همیشگی ما با ما میکنید.